اصلا مشخص نبود چرا این بلا سر شاهین اومده. اونجوری که اعضای خانواده‌اش میگفتن پدرش تنها زندگی میکرد، ولی ارتباطات خیلی خوبی با همه داشت و بین همه دوستا و اطرافیانش شخصیت محبوبی داشت. با این حال اتفاق عجیبی براش افتاد که هر کی متوجهش میشد باورش نمیشد. درود به شما همراهای محترم کانال جنایی گرام. امروزم با یه پرونده دیگه در خدمت شماییم. حتما تا آخر این پروندهم همراه ما باشین و در انتها نظراتتون رو با همون به اشتراک بذارین. با لایک و سابسکرایب و اشتراک گذاری این پرونده برای دوستاتون باعث میشین افراد بیشتری آگاه بشن. با ما همراه باشین. 9 دی ماه سال 99 بود که تحقیقات پلیسی برای رسیدگی به یه جنایت هولناک استارت زده شد. ماجرا از جایی شروع شد که یه راننده ماشین نزدیکی عوارضی کرج قزوین متوجه شد که یه صدای غیر عادی افتاده توی ماشینش. برای اینکه بفهمه مشکل از کجاست، ماشین رو نگه داشت و مشغول چک کردنش شد. یه چیز عجیب توجهش رو جلب کرد. این مرد توی قسمت خاکی کنار جاده چشمش به یه چمدون مشکوک خورد. راننده که کنجکاو شده بود ببینه چی توی چمدونه، سریع رفت طرفش رو در باز کرد. اما با یه صحنه عجیب مواجه شد که با دیدنش جا خورد. مرد راننده برای چند ثانیه به چمدون و چیزی که داخلش بود خیره شده بود و همینجوری خشکش زده بود. بعد از اینکه یکم به خودش اومد، بلافاصله گوشیشو در آورد و به پلیس زنگ زد. این مرد هول کرده بود و به لکنت افتاده بود. در هر صورت ماجرا رو برای مأموری که پشت خط بود تعریف کرد و آدرس دقیق بهشون داد تا سر برسن و پیگیر این قضیه بشن. خیلی زود گزارش این حادثه به گوش بازپرس جنایی هم رسید و تیم جنایی عازم محل کشف پیکر شد. از طرف دیگه با تیم تشخیص هویت و کارشناسای پزشکی قانونی هم هماهنگ شد که سر صحنه حاضر بشن. بعد از رسیدن به محل کشف پیکر بلافاصله تحقیقات استارت خورد. ماشینای عوامل انتظامی که کنار جاده توقف کردن، بقیه هم کنجکاو شدن که بدونن چی شده. پس با این تصور که تصادفی چیزی رخ داده کنار جاده توقف میکردن، اما وقتی متوجه میشدن قضیه از چه قراره به وحشت میافتادن. اما بهشون اجازه داده نمیشد که خیلی نزدیک بشه. راننده‌ای که اولین بار پیکر رو پیدا کرده بود برای بقیه رهگذران تعریف میکرد و همه با تعجب و وحشت بهش گوش میدادن. وقتی کاراگاه‌ها تحقیقات و بررسی‌ها رو شروع کردن، متوجه شدن پیکر متعلق به یه مرد حدود 50 سال است که بعد از قتل مسته و شعله‌ور شده تا شناسایی نشه. با توجه به شرایطی که وجود داشت، معلوم بود حادثه یه جای دیگه رخ داده و بعد پیکر رو به اینجا منتقلش کرد. همزمان که کارآگاه داشتن اون محوطه رو به خوبی میگشتن تا سر نخی به دست بیارن، کارشناسای پزشکی قانونی بررسی‌هاشون رو شروع کرد. اما با توجه به وضعیتی که وجود داشت، نیاز بود که بررسی‌های دقیق‌تری انجام بدن و کار آسونی پیش روشون نبود. وقتی نتیجه تحقیقات میدانی به ثبت رسید، پیکر قربانی رو به پزشکی قانونی منتقل کردند. اما تیمی از کارآگاه‌های جنایی استان البرز به تحقیق ادامه دادن تا راز این جنایت فاش بشه. مسئله مهمی که فهمیدنش اهمیت داشت و به حل معمای این پرونده کمک میکرد، مشخص شدن هویتش بود. چون اگه معلوم میشد این مرد کیه، روابطش بررسی میشد و در نهایت قاتلش شناسایی میشد. مأمورا توی اولین مرحله برای پیدا کردن جواب این سوال رفتن سراغ پرونده‌های مفقودی و بررسیشون کردن. تمرکز روی بررسی پرونده‌های مربوط به افراد میان سال بود، اما به مورد مشابهی برخورد نکرد. تا اینکه چند روز بعد از کشف پیکر، یه مرد جوان به اداره پلیس اومد و از ناپدید شدن مرموز پدرش خبر داد. در حالی که نگران و مضطرب بود در این باره گفت: پدرم به اسم شاهین تنهایی توی خونه توی کرج زندگی میکنه، اما چند روزی که هرچی بهش زنگ میزنم جواب نمیده. این موضوع خیلی برام عجیب بود. اولش با خودم میگفتم لابد کاری براش پیش اومده یا دستش بنده. هر موقع شماره‌مو روی گوشیش ببینه لابد خودش بهم زنگ میزنه. اما هرچی منتظر موندم زنگ نزد. بازم هرچی شماره‌شو خودم گرفتم جوابی بهم نداد. به همین دلیل به خودم گفتم ممکنه یه اتفاقی براش افتاده باشه و بهتره پیگیری کنم. پس راهی خونه پدرم شدم و همه جا رو گشتم و صداش زدم، اما هیچ جوابی نگرفتم. پدرم توی خونه نبود و معلوم نبود کجا رفته. همه جا به هم ریخته بود و هر کدوم از وسایل یه قسمت پرت شده. در همین حین که داشتم با کنجکاوی خونه رو میگشتم، توی همون با چند تا لکه مواجه شدم. احتمال میدم یه بلایی سر پدرم اومده باشه، وگرنه سابقه نداشته یهویی اینجوری غیبش بزنه و هیچ خبری هم نده.
بعد از اینکه این پسر جوان گزارش این اتفاق رو داد، یه سری مشخصات و اطلاعات از پدرش ارائه داد و تقاضا کرد که پدرش رو پیدا کنه. خیلی زود معلوم شد که مشخصات پدر گم شدهش با مشخصات پیکری که حوالی عوارضی پیدا شده بود شباهت زیادی داره. پس برای اطمینان از این موضوع در ادامه از پسری که گزارش ناپدید شدن پدرش رو داده بود خواسته شد که برای تشخیص هویت پیکر پیدا شده به پزشکی قانونی استان. این پسر جوان وقتی موضوع بهش گفتن رنگ و روش باخت و با پاهایی که توانی توشون نمونده بود راهی پزشکی قانونی شد. از اونجایی که نیمه سوخته بود قابل شناسه بود. پسر جوان به محض دیدنش اعلام کرد که متعلق به پدر خودشه. با مشخص شدن هویت مقتول پرونده وارد مرحله تازه شد و تحقیقات برای شناسایی قاتل استارت زده شد. اول از همه از پسر قربانی در مورد روابط پدرش سوالاتی پرسیده شد. این پسر در این باره گفت من هر از گاهی به پدرم سر می‌زدم اما زیاد پیشش نمی‌موندم. نمیدونم کی به خونش رفت آمد داشته. کلا با افراد زیادی در ارتباط بود. من نمیدونم از بین این افراد کسی با پدرم مشکل و اختلاف داشته یا نه. چون در مورد این مسائل با من حرف نمیزد و خیلی در جریان دوست و دشمناش نبودم. از اونجایی که پسر شاهین گفته بود که چند تا لکر توی خونه پدرش دیده، چند تا از مامورا و کاراگاه‌ها عازم خونه این مرد 50 ساله شدن و همه جا رو به خوبی بررسی کردن. همونطور که پسر این مرد گفته بود، خونه کاملا به هم ریخته بود و وسایل سر جاشون نبود. پس یکی از فرضیه‌هایی که مطرح بود، قتل با انگیزه سرقت بود. همچنین با بررسی‌هایی که انجام شد معلوم شد که لکه‌های توی حموم مربوط به شاهین بود. پس به نظر می اومد مرد میان سال توی خونه خودش این اتفاق براش افتاد و بعد برده بودنش بیرون. در ادامه رسیدگی به این پرونده کاراگاه‌ها وجب به وجب خونه رو به دقت گشتن تا شاید سر نخی از قاتل به دست بیارن. هنوز معلوم نبود انگیزه قاتل از این کار چی بوده. این سوال ذهن مسئولین این پرونده رو به خودش مشغول کرده بود و در تلاش بودن که هرچه سریعتر براش جواب پیدا کنن. پس برای شناسایی کسی که این جنایت هولناک رو انجام داده بود، کاراگاه از همسایه‌ها تحقیق کرد. اما اهالی محل و همسایه‌هایی که خونه‌شون به خونه شاهین نزدیک بود، صدای هیچ دعوا و درگیری رو نشنیده بودن و به هیچ مورد مشکوکی هم بر نخورده بودن. تا اینکه یکی از همسایه‌ها که از شنیدن خبر قتل شاهین متعجب شده بود، به اتفاق جالب اشاره کرد و گفت من فکر کردم شاهین رفته مسافرت. آخه چند روز پیش یه مردی که چند بار خونه شاهین دیده بودمش داشت یه چمدون سنگین رو به سختی روی زمین میکشید که بذارتش توی ماشین. من رفتم بهش کمک کردم. این چمدون خیلی سنگین بود و معلوم نبود چی توشه. در ادامه از این مرد خواسته شد مشخصات مردی که در حال انتقال چمدون بود و ارائه بده. یه سری از ویژگی‌های ظاهریش هم مطرح کرد. در ادامه در مورد رنگ و شکل چمدون هم ازش سوال پرسیده شد. با جوابایی که مرد همسایه داد معلوم شد دقیقاً مشخصات چمدون پیدا شده رو داره میده. هنوز هویت این مرد مشخص نبود. اگه شناسایی میشد همه معماها به جواب میرسید. در ادامه دوربینای اطراف خونه مقتول بررسی شد که کمک زیادی هم به حل معماهای این جنایت کرد و دست قاتل رو کرد. همونطور که مرد همسایه توضیح داده بود، توی تصاویر دوربینا مردی دیده شد که چمدونی که کنار جاده پیدا شده بود توی دستاش بود و از خونه شاهین خارج شد. بعدش به کمک مرد همسایه گذاشتش توی صندوق عقب ماشینش و از این محل رفت. هنوز هویت مردی که چمدون توی دستش بود مشخص نبود. برای مشخص شدن این موضوع تصاویرش به خانواده شاهین نشون داده شد. اعضای این خانواده به محض دیدنش شناختنش و گفتن یه مردی به اسم مهرداده. طبق گفته خانواده شاهین، مهرداد یه مرد 40 ساله و از دوستای قدیمی شاهین بود. پسر مقتول در این باره گفت من مهردادو میشناسم و چندین بار همراه پدرم دیدمش. دوستیشون خیلی قدیمیه. اصلا فکرشو نمی‌کردم این مرد این کارو انجام بده و واقعا برام عجیبه، چون رابطه‌شون خیلی با هم خوب بود و به نظر نمیومد مشکلی داشته باشن. آخه چرا باید مهرداد این کارو بکنه؟ با به دست اومدن این اطلاعات کاراگاه تصور میکردن راز این جنایت فاش شد. پس با دستوری که داده شد راهی خونه مهرداد شدن تا دستگیرش کنن. اما قاتل قبل از حضور مامورا اونجا رو ترک کرده بود و فرار کرده بود. همسایه‌ها میگفتن چند روزی ندیدنش و اطرافیانش ازش بیخبر بودن. هیچ کس نمیدونست این مرد کجا رفت و همه پاتوقاشو گشتن تا شاید سرنخی ازش به دست بیاد. معلوم نبود کجا غیب ایستاده. وقتی در مورد مهرداد تحقیق و استعلامات لازم گرفته شد، معلوم شد که یکی از سابقه دارای حرفه‌ای و چند تا پرونده دیگه هم داشته.
پس لازم بود این قاتل فراری هرچه زودتر دستگیر بشه، چون هرچی دیرتر دستگیر میشد احتمال خروجش از کشور بیشتر از قبل میشد. در ادامه مشخصات این مرد به عنوان متهم فراری ثبت شد تا اگه دیدنش بلافاصله دستگیرش کنه. رادیوبیا همچنان در حال انجام بود که فهمیدن فرار کرده رفته ترکیه. به همین دلیل از پلیس اینترپل درخواست کردند که این مرد رو به کشور برگردونه. تلاش‌ها توی این شاخه هم بی‌نتیجه موند و پلیسا دستشون به جایی بند نبود. از طرف دیگه خانواده شاهین پیگیر بودن که قاتل زودتر دستگیر بشه و به سزای عملش برسه. چون میدونستن مهرداد دوست صمیمی شاهین بوده و به خاطر نامردی که در حقش کرده بود به شدت از دستش عصبانی بودن و مشتاق بودن که زودتر برای کاری که کرده مجازات بشه. به همین دلیل توی مدتی که کاراگاه‌ها در تلاش برای ردزنی قاتل بودن، خانواده شاهین چندین بار به اداره آگاهی مراجعه کرده بودن و درباره اقداماتی که برای دستگیری متهم انجام شده بود سوال پرسیدن. چند وقتی گذشت، هنوز هیچ خبری از قاتل فراری نبود. از اونجایی که مهرداد به خارج از کشور فرار کرده بود، دستگیریش هم یکم سخت بود. معلوم بود که پیچ و خمای زیادی برای دستگیریش سر راه مامورا قرار داد. 15 ماه بعد از این اتفاق، توی آخرین روزهای سال 1400 مامورا متوجه شدند که مهرداد توی ترکیه دستگیر شده و با هویت تبعه افغان به ایران برگشته. پس این فرصت دوباره فراهم شده بود که قاتل فراری دستگیر بشه و برای کاری که به خاطرش فراری شده بود مجازات بشه. کارآگاه‌های مسئول این پرونده تمام حواسشون رو جمع کرده بودن که قاتل از چنگشون فرار نکنه و بتونن دستگیرش کنن. هنوز آدرس دقیقی از محل مخفی شدن مهرداد به دست نیامده، تا اینکه معلوم شد رفته استان گلستان و اونجا داره به صورت مخفیانه زندگی میکنه. با فهمیدن این موضوع بلافاصله تیمی از مامورا راهی این استان شدن. از قبل با هم هماهنگ کرده بودن که عملیات دستگیری رو به خوبی و بدون هیچ خطایی انجام بدن تا از فرار دوبارش جلوگیری بشه. پس طی نقشه منسجم و هماهنگ دور تا دور محلی که متهم مخفی شده بود و محاصره کرد. سر یه فرصت مناسب حلقه محاصره تنگتر شد و مهرداد رو دستگیر کرد. این مرد که فهمید به ته خط رسیده و لحظه مجازاتش نزدیکه، خیلی زود رنگ و روش باخت و وحشت زده به مامورا نگاه میکرد. بدون هیچ مقاومتی خودش رو تسلیم کرد و حلقه های قانون دور دستاش خورد. وقتی این مرد به پلیس آگاهی البرز منتقل شد، نشست روبروی بازپرس و ازش خواسته شد به جنایتی که مرتکب شده بود اعتراف کنه. مهرداد که دیگه راهی برای کتمان و دروغگویی نداشت، به ناچار به قتل دوست صمیمیش اعتراف کرد. این مرد در ادامه در مورد جنایتی که مرتکب شده بود توضیحات بیشتری داد و در این باره گفت: من و شاهین خیلی وقته که با هم دوستیم و رفت آمد داشتیم. شاهین وضعیت مالی خوبی داشت، اما این اواخر با مشکلات مالی مواجه شده بود. نمیدونستم این مشکل رو چطوری حل کنم. هر کاری میکردم به پول برسم بیفایده بود و از چند جهت بهم فشار وارد شده بود. دوستم شاهین تنهایی زندگی میکرد. نمیدونم چی شد وسوسه شدم خونش رو تصاحب کنم. یه روز من و شاهین در حال حرف زدن بودیم که بهم گفت با بالا رفتن قیمت املاک ارزش خونش هم بالا رفت و به خاطر موقعیت خوبی که داره افراد زیادی براش سر و دست میشکنن. سر همین حرفا بود که بیشتر از قبل به فکر تصاحب خونه دوستم افتادم. با خودم میگفتم اگه خونه شاهین مال من بشه میتونم خیلی از مشکلاتم حل کنم. از طرفی هم میگفتم شاهین چند تا خونه دیگه هم داره، پس به این یکی خیلی احتیاجی نداره. همین فکر باعث شد که تصمیم به قتل دوست صمیمیم بگیرم و برای انجام این کار مصمم بشم، چون تنها راهی که برای به دست اومدن خونه وجود داشت این بود که شاهین از دنیا بره. پس بعد از اینکه کلی با خودم فکر کردم و کلنجار رفتم نقشه قتل شاهین رو طراحی کردم، اما میخواستم این کار رو یه جوری انجام بدم که لو نرم و هیچ کس متوجه نشه کار من بوده. در واقع تصمیم داشتم جوری این کار انجام بدم که همه فکر کنن شاهین قبل از این اتفاق خونه رو با اختیار خودش به نام من زده. فکر میکردم با نقشه‌ای که میکشم هیچ کس بهم مشکوک نمیشه و میتونم به راحتی به خواسته‌ای که دارم برسم. اما همه چی خیلی زود لو رفت. الان که بهش فکر میکنم میبینم نقشه‌ای که کشیده بودم خیلی بد بود. متهم بعد از توضیح دلیل جنایت وحشتناکی که مرتکب شده بود در ادامه نحوه انجام این کارم توضیح داد و در این رابطه گفت: چون شاهین تنها زندگی میکرد روزهای زیادی میرفتم پیشش میموندم و بهم اعتماد کامل داشت. حتی به ذهنشم خطور نمیکرد که یه روزی بخوام این بلا رو سرش بیارم. روز حادثم مثل خیلی از روزهای دیگه رفتم خونه شاهین و خیلی عادی با هم حرف زدیم.
بعدش گرفت خوابید. وقتی خواب بود رفتم بالای سرش. وقتی مطمئن شدم خوابش سنگین شده شلنگ گازو باز کردم. بعدش خودم از اتاق رفتم بیرون. وقتی از خونه زدم بیرون بعد از 2-3 ساعت برگشتم. یه پارچه گرفتم جلوی دهنم که حالم بد نشه. شیر گازو بستم و در و پنجره ها رو باز کردم. به آرومی و با کنجکاوی وارد اتاق شدم. فهمیدم که از دنیا رفته. با این وجود برای اطمینان بیشتر رفتم علائم حیاتیشو چک کردم. وقتی مطمئن شدم تموم کرده باید یه کاری میکردم که از دستش خلاص بشه. واسه همین اون بلایی که شما دیدین رو سرش آوردم. میدونستم برای اینکه خونه رو به نام خودم کنم به اثر انگشت شاهین نیازم. بعدشم از خونه خارجش کردم و گذاشتمش اونجایی که شما پیداش کرد. دنبال یه راهی برای فروش خونه بودم که متوجه شدم پسر جوان شاهین گزارش ناپدید شدن پدرشو به مامورا داده. از طرفی هم پیکرشو پیدا کردن و دارن دنبال عامل انجام دهنده این کار میکردن. ترسیدم که لو برم و پلیسا بفهمن که کار من بوده. برای همین پا به فرار گذاشتم. بعد از اینکه چند روز توی شهرهای شمالی سرگردون بودم رفتم ترکیه. با خودم میگفتم حالا که اومدم اینور دیگه هیچ کس منو پیدا نمیکنه و دستشون بهم نمیرسه. اما 2 بار تو این کشور دستگیر شدم تا اینکه در نهایت از کشور اخراج شدم و به ناچار برگشتم ایران. توی همه این مدت مخفیانه زندگی میکردم، اما همش از این ترس داشتم که یهویی مامورا بیان و دستگیرم کنن. تا اینکه همینم شد و اومدن سراغم و غافلگیرانه دستگیرم کردن. با دیدن مامورا واقعا ترسیدم و فهمیدم که دیگه نه راه پس دارم نه راه پیش. متهم در آخر اظهاراتش گفت از کاری که کردم خیلی پشیمونم. من نباید به خاطر پول دوستی چندین و چند سالمو زیر پا میذاشتم. شاهین هیچ بدی در حق من نکرده بود. بالعکس همیشه رفتارش باهام خوب بود. اصلا به عاقبت کارم فکر نکردم و تصور میکردم با قتل شاهین میتونم به راحتی صاحب اموالش بشم. اما اشتباه کردم و الان خیلی احساس پشیمونی میکنم. با حرفایی که مهرداد زد و اعترافاتش راز جنایتی که مرتکب شده بود برملا شد. پس این مرد به زندان منتقل شد تا مراحل رسیدگی به پروندهش طی بشه و به سزای عملش برسه. در ادامه خبر دستگیری قاتل به خانواده شاهین داده شد و خیلی سریع برای انجام یه سری کارهای اداری به اداره آگاهی اومد. پسر مقتول در این باره گفت رابطه پدرم با همه دوستاش خوب بود و همیشه هواشونو داشت. هنوزم باورم نمیشه که همین رفیقایی که سنگشونو به سینه میزد عامل این اتفاق باشن. مرحله بعدی که برای تکمیل این پرونده باید انجام میشد بازسازی صحنه جرم بود. پس بعد از اینکه هماهنگی‌های مختلف انجام شد متهم رو به دوربین قضایی ایستاد و در حضور مسئولین پرونده 0 تا 100 کارهایی که روز حادثه انجام داده بود و به صورت نمایشی توضیح داد. به این ترتیب همه اظهارات جدیدش با همه جزئیات به ثبت رسید و دوباره به جایگاه قبلی خودش یعنی زندان منتقل شد. پس حالا این مرد که به خاطر تصاحب خونه دوست صمیمیش این جنایت وحشتناک انجام داده بود باید پشت میله‌های زندان میمون تا بعد از تحقیقات تکمیلی جلسه دادگاه برای رسیدگی به پروندهش تشکیل بشه و بعد از اعتراف مجدد به جرمش در حضور قضات اولیای دم مجازاتش مشخص بشه. در نهایت با مدارک و شواهد موجود این مرد به قصاص محکوم شد. این حکم توی دیوان عالی کشورم مهر تایید خورد و آماده اجرا شد. با رضایت ندادن اولیای دم حکم مهرداد اجرا شد و این پرونده برای همیشه بسته شد. ممنون که تا آخر این پروندم همراهمون بودید. اگه برای بار اولی که ویدیوهای ما رو میبینین ما رو دنبال کنید، چون ما هر روز پرونده‌های جدید ایرانی رو باهاتون به اشتراک میذاریم. تا بررسی پرونده جدید مواظب خودتون باشین و با ما همراه